افراد مسلح ناشناس دو زن تبعی کشور فنلند را در یک منطقه مزدحم شهر هرات به قتل رسانده و از محل حادثه فرار کردند. این دو خانم فنلندی در حال مورد حمله مردان مسلح ناشناس قرار گرفتند که به وسیله یک اراده تاکسی از محل رویداد به سوی دفتر کارشان در حرکت بودند. سید فضل الله وحیدی والی هرات میگوید افراد کشته شده کارمندان مؤسسه IIM می باشند که در بخش سطح روانی در هرات فعالیت داشتند. والی هرات این حمله را کار گروه‌های تروریستی می‌داند، اما تأکید کرد که تلاش می‌شود تا عاملان آن گرفتار شوند. مقامات در شفاخانه حوضوی هرات می‌گویند چندین مرمی مختلف به قسمت سر و صورت این دو زن خارجی اصابت کرده و اجسادشان در سردخانه شفاخانه قرار دارد. گرچه تا کنون مسئولیت این رویداد را کدام فرد و یا هم گروهی به عهده نگرفتند، ولی عبدالرؤوف احمدی مسئول مطبوعاتی قماندانی امنیه هرات میگوید نیروهای امنیتی راننده تاکسی عامل افراد کشته شده را بازداشت کرده است. با آنکه از دو سال به این سو روند ترور افراد از سوی مردان مسلح موتورسیکل سوار در شهر هرات و شمار از ولسوالی‌ها آغاز یافته است، ولی این برای نخستین مرتبه است که اتباع خارجی شامل قربانیان ترورهای تقریبا سازمان یافته در هرات می شوند. روند رو به رشد ترورها واکنش باشندگان ولایت هرات را برانگیخته، ولی تا کنون مقامات امنیتی موفق نشدند تا این روند را متوقف سازند.